بسم الله الرحمن الرحیم و بهی نستعین انه خیر ناصر و معین. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت یکایک شما بزرگواران. با حسن تدبیر دانشگاه آزاد اسلامی، عزیزان پژوهشکده قرآن و اطرت معاونت فرهنگی و دانشجویی دانشگاه آزاد اسلامی و با پیشگامی و بانی خیر شدن دانشگاه آزاد اسلامی واحد تهران شمال بر آن شدیم که انشاءالله محتوای آموزشی درس آشنایی با قرائت و روانخوانی قرآن کریم رو که یکی از دروس مهم دوره تحصیلی کاردانی و کارشناسی دانشجویان محترم هست رو تهیه و برای بهره برداری شما عزیزان به خدمتتون ارائه بکنیم تا در این زمانی که به هر صورت ما معلمین قرآن در دانشگاه توفیق دیدار شما بزرگواران رو نداریم، حداقل بتونیم محتوای آموزشی لازم رو در حد بضاعتمون و امکانات موجود تهیه و خدمت شما ارائه بکنیم، انشاءالله که نافع باشه. خب مجددا سلام عرض میکنم خدمت شما دانشجویان و قرآن آموزان عزیز. من اجازه میخوام که ابتدا درس آشنایی با قرائت و روانخوانی قرآن کریم رو به حضور شما عزیزان اجمالاً معرفی بکنم و قواعد و قوانین خاصی که در نظام آموزشی دانشگاه آزاد اسلامی اجرا میشه برای این درس رو تا حدودی خدمت شما عرض بکنم تا اینکه خدای نکرده به مشکل بر نخورید. از اواسط دهه 70 درسی با عنوان روحانی قرآن کریم وارد مجموعه دروس مقاطع کاردانی و کارشناسی دانشگاه آزاد اسلامی شد. خب این نشانگر توجه مجموعه دانشگاه آزاد اسلامی به درس قرآن کریم و کسب مهارت‌های خواندن قرآن کریم و آشنایی کلی با برخی از معارف قرآن کریم از جانب دانشگاه آزاد اسلامی بود و انشاءالله که قدم پر اثر و پربرکتی باشه. اما خدمت شما عرض بکنم که در یک فرایند چند ساله با تغییراتی که در نام این درس اتفاق افتاد، اکنون که بنده در خدمت شما حاضر هستم نام رسمی این درس در مجموعه دروس دانشگاه آزاد اسلامی آشنایی با قرائت و روانخوانی قرآن کریم است. کتاب درسی هم براش تألیف شده و مورد استفاده دانشجویان دانشگاه آزاد اسلامی قرار میگیره که ما هدفمون این هست که انشاءالله اکثر قریب به اتفاق مطالبی رو که خدمت شما عرضه خواهیم کرد از محتوای همین کتاب درسی باشه، به جهت اینکه کتاب رسمی هست که پژوهشکده قرآن و اطرت دانشگاه آزاد اسلامی تدوین کرده و معرفی کرده به عنوان محتوای آموزشی درس آشنایی با قرائت و روانخوانی قرآن کریم. به موقعش اون کتاب رو خدمت شما معرفی خواهم کرد و انشالله محتواش رو با هم مرور خواهیم کرد. اما بریم سراغ قواعد مربوط به درس آشنایی با قرآن کریم. درس آشنایی با قرائت و روانخوانی قرآن کریم که مسامحتاً اون رو گاهی اوقات آموزش قرآن یا آشنایی با قرآن هم دوستان ما نام میبرند، یکی از دروس مجموعه دروس عمومی هست که شما در دانشگاه آزاد اسلامی میگذرونید و با اینکه بخشی از ماهیت اون مهارتی هست، اما در عمره دروس عمومی نظری قرار گرفته. یه نکته‌ای که هست در اولین اخذ درس، یعنی دفعه اولی که شما این درس رو اخذ میکنید، شهریه‌ای به این درس تعلق نمیگیره، یعنی شهریه متغیری برای این درس شما پرداخت نمیکنید. این درس همونطور که عرض کردم به واسطه اینکه یه بخش مهارتی داره، یعنی ما احتیاج به تمرین، ممارست و تکرار در کلاس‌های درسی داریم،
به همین واسطه با اینکه به صورت یک واحدی هست، اما کلاس های این درس 2 ساعته ارائه میشه و 2 ساعت آموزشی یعنی 1 ساعت و نیم طول مدت کلاس های درس آشنایی با قرائت و رواخوانی قرآن هست. همونطور که عرض کردم در محتوای آموزشی این درس یه بخش معارفی داریم که برخی از معارف کاربردی قرآن کریم رو به صورت بسیار مختصر بهش پرداخته و یه بخشی هم مربوط هست به مهارت‌های مربوط به صحیح خواندن قرآن کریم. پس 2 بخش داریم، بخش معارف قرآن و بخش مهارت‌های قرائت قرآن. هدف ما در واقع طراحی و تولید این برنامه این هست که انشاءالله ما بتوانیم بیشتر روی بخش مهارت‌های خواندن تکیه بکنیم و اون بخش مربوط به معارف قرآن رو، چون میدونم خود شما از پسش برمیایید و با مطالعه شخصی خودتون میتونید اونها رو در واقع درک بکنید و دریافت بکنید، خیلی به اونها فرصت پرداختن نداریم، چون هدف ما هم این هست که تا حد مقدور خلاصه کردن مطلب رو هم رعایت بکنیم و به صورت مختصر خدمت شما باشیم. اما در شرایط عادی که دانشجویان محترم 16 جلسه آموزشی کلاس تشریف میبرند و بهره‌مند میشن از اساتید قرآن کریم، 12 نمره حاصل فعالیت‌های کلاسی شماست و آزمونی که در انتهای نیم سال تحصیلی اساتید از شما به صورت شفاهی میگیرند. یعنی بخشی از قرآن رو، چند سطر از قرآن رو شما با توجه به مطالبی که در طول کلاس‌های متعددی که گذروندید در طول نیم سال میخوانید و استاد شما 12 نمره براش لحاظ میکنه. اما 8 نمره باقی مانده میشه 8 نمره مربوط به امتحان کتبی. یعنی اگر ما بخوایم برای این درس 2 آزمون در نظر بگیریم، یک آزمون شفاهی که تقریباً اواخر نیم سال تحصیلی، 1-2 جلسه آخر توسط اساتید بزرگوار ارزیابی میشه و البته فعالیت‌های کلاسی و در واقع اون زحماتی که دانشجویان در طول فرایند آموزش هم کشیدن حتما در این مقوله لحاظ خواهد شد. و یک آزمون کتبی هم هست که اون هم محتواش محتوای آموزشی کتاب درس آموزش قرائت قرآن کریم خواهد بود که مجموعاً 20 نمره شما رو در این درس رقم خواهد زد. خب اما یه نکته‌ای که باید خدمت شما حتما عرض بکنم این هست که نمره قبولی درس آشنایی با قرائت و روانخوانی قرآن کریم 10 نیست بلکه 12 هست. خیلی ها رو من دیدم در طول این چند سالی که خدمت عزیزان دانشجو بودم که به واسطه ندونستن همین یه نکته متاسفانه به مشکل برخورد کردن. بر اساس بخشنامه پژوهشکده قرآن و اطرت دانشگاه آزاد اسلامی که متولی اصلی ارائه این درس هست در دانشگاه آزاد اسلامی، نمره قبولی درس آشنایی با قرائت و روانخوانی قرآن کریم 12 هست. بعضیا ممکنه با نمره 10 و 11 این درس رو در واقع تلقی میکنند که گذروندن، به هنگام فارغ التحصیلی گاهی اوقات متاسفانه به مشکل برخورد میکنن، مجبورن یا به صورت معرفی به استاد بگذرونن یا حالا دردسرهای دیگرش رو متقبل بشن. لذا این رو عرض کردم که حتما مد نظر قرار بدید. ما میخوایم انشاءالله دیگه وارد محتوای آموزشیمون بشیم و به صورت مختصر و خلاصه آنچه که ضرورت دارد برای کسب مهارت‌های لازم برای خواندن صحیح قرآن کریم در بستر لهجه عربی رو خدمت شما عرضه بکنیم. محتوای آموزشی ما با محتوای کتاب درسی شما حتما منطبق خواهد بود. فقط این رو خدمت شما عرض بکنم به واسطه چینش مطالب و اینکه در واقع صلاح بر این بود که هم اختصار را رعایت بکنیم و هم اینکه از بعضی از مسائل و مطالب اضافی خودداری بکنیم و یک بسته آموزشی کوتاه مدت رو خدمت شما عرضه میکنیم. شاید بعضی جاها هم به لحاظ تقدم و تأخر
مطالب ما اون تقدم و تأخر کتاب رو رعایت نکرده باشیم که این رو خدمت شما به موقعش عرض خواهم کرد و پیشاپیش از شما عذرخواهی میکنم. اما بدونید که مطمئناً در روند آموزش ما این شکلی که ما خدمت شما عرضه خواهیم کرد انشالله مؤثرتر و مفیدتر خواهد بود. برای همه شما آرزوی موفقیت دارم. میریم تا وارد بخش آموزش قرائت و روانخوانی قرآن کریم بشیم.